به درخواست خیلی از شما عزیزان، علت عصبانیت زودهنگام و سریع رو در قالب یک ویدیو آماده کردم و براتون به اشتراک میگذارم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. ممنون ازتون. سلام عزیزان، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. به هلت سنتر خیلی خوش اومدین. عصبانیت و مخصوصا عصبانیت زود هنگام، حتی اگه خیلی ساده و کوچیک باشه، میتونه خیلی عوارض در پی داشته باشه. بنابراین شما اول باید علتش رو متوجه بشید. در حالت کلی ما 3 نوع عصبانیت داریم. نوع اول عصبانیت عجولانه و ناگهانی هستش که متاسفانه یه صفات مشترک بین انسان‌ها و حیوان‌ها هستش که به این شکل از عصبانیت اپیزودیک گفته میشه. نوع دوم عصبانیت میتونه از روی دیدن رفتارهای ناعادلانه باشه که معمولاً واکنشی هستن، طرف از خودش واکنش نشون میده، و عمدی هستش که باز هم به این شکل از عصبانیت اپیزودیک گفته میشه. نوع سوم عصبانیتی هستش که به نوع شخصیت خود فرد مربوط میشه، یعنی طرف احساس تحریک پذیری داشته باشه، بدخلقی کنه، بی‌ادبی کنه. اینها همه برمیگرده به خود شخصیت فرد، به تیپ شخصیتی خودش. خشمتون زمانی برانگیخته میشه که احساس صبر و شکیباییتون رو از دست بدین. مثلا رفتار ناعادلانه ببینید، مثلا زحماتتون رو کسی نبینه، مثلا بیاین به اتفاقات تلخ گذشته فکر کنید، به خاطرات گذشته فکر کنید. اینها همه میتونه عواملی باشه که بر روی سیستم عصبی شما تاثیر بذاره، شما رو عصبانی بکنه، مخصوصا عصبانی زودهنگام و خارج از کنترل. مثلا یک فردی که زود عصبانی میشه، ما میایم این رو از همه لحاظ بررسی میکنیم. اول از همه میایم از لحاظ تربیت خانوادگی در کودکی بررسیش میکنیم. خانواده علاوه بر این که خیلی وظایف در قبال فرزند داره، وظیفه کنترل و مهار خشم و مدیریت خشم هم داره که به فرزندش یاد بده. ما پدر مادرها باید سعی بکنیم علاوه بر سایر تربیت هایی که فرزندمون رو در واقع به سمتش سوق میریم، باید کنترل و مهار خشم رو، مدیریت خشم رو فرزندمون یاد بدیم تا فرزندمون یاد بگیره که با کوچکترین مسائل و کوچکترین چیزای پیش پا افتاده عصبی نشه و رفتارهای ناسالم و اشتباه از خودش بروز نده. مورد بعدی میتونه به خاطر اتفاقات گذشته باشه. مثلا یه فردی تو خانواده‌اش دعواهای خانوادگی داشته، بهش تجاوز شده یا مسائلی از این قبیل که فرد روی روح و روانش تاثیر گذاشته و نمیتونه فردی آروم باشه، زود عصبانی میشه. توی این شرایط شاید نتونه توی موقعیت‌های مختلف عصبانیت خودش رو بروز بده. به خاطر همین این حس عصبانیت و عصبی بودن و پرخاشگری تو وجودش پنهان میمونه و به محض دیدن یک چیزی، یک موضوعی که ناراحتش میکنه، عصبیش میکنه، در جا آتیشی میشه، در جا عصبانیتش رو بروز میکنه، اما به شکل اشتباه بروز میکنه. عصبانیت های زود هنگام میتونه بسته به شرایط فعلی زندگی داشته باشه. مثلا شرایط فعلی زندگی خوب نیست، حالا یا مالیه یا هر چی هستش، میتونه خدای نکرده از دست دادن عزیزان باشه، میتونه خدای نکرده جدایی از شخصی باشه، یا اینکه میتونه بر اثر مصرف یه سری داروها باشه، عوارض داروها باشه. طرف عصبانیه، میتونه به خاطر یه سری بیماری‌ها از جمله بیماری‌های تیروئیدی باشه. عصبانیت زودهنگام میتونه به خاطر کمبود ویتامین‌ها، مخصوصاً تاکید میکنم ویتامین گروه B و ویتامین B12 هستش. ویتامین B12 به طور مستقیم با اعصاب ما ارتباط داره که اگه بخواد سطحش کم بشه، یه مقدار کم هم اگه بخواد از حد نرمال بیاد پایین، فوری ما در رفتارمون خودمون رو نشون میدیم، عصبی میشیم. پس برای جلوگیری از عصبانیت همیشه توی آزمایش‌هاتون ویتامین‌های گروه B مخصوصا B12 رو چکش بکنید. اما نشانه‌های شخصی که خیلی زود عصبانی میشه که میتونه در مواردی هم به خودش و هم به دیگران آسیب‌های جدی و جبران ناپذیری وارد کنه. شخصی که خیلی زود عصبانی میشه این ویژگی‌هایی که میگم رو داره. مثلا فردی هستش زود رنج، فردی هستش افسرده، با اضطراب، همش استرس داره، همش با دیگران دعوا میگیره، تهدیدشون میکنه، با مسائل خیلی کوچیک و کم اهمیت و پیش پا افتاده که برای خیلی از ما اهمیتی نداره واقعا زود جوش میاره، آتیشی میشه. تو ذهنش همش افکار منفی داره، بر افکار منفی متمرکز هسته. حالا میریم سراغ راه حلش.
اول از همه اینکه شما بخواید یه راه حلی رو در واقع پیش بگیرید، باید دلایل و ریشه های این عصبانیت رو در خودتون پیدا بکنید. بگردید ببینید که چه چیزی در گذشته، حال و کلا در حالت من وجود داره که باعث میشه من اینقدر زود عصبانی بشم و از کوره در برم. اگه خودتون نتونستین کنترل کنین، حتما به یک متخصصی مراجعه بکنید، به متخصص مراجعه بکنید و اون در واقع فردی که درمانگر هستش به شما کمک میکنه که شما به عمق درون خودتون نفوذ کنید، احساسات و رفتارهایی که در خودتون دارید رو مرور کنید و بفهمید که کجای کار میلنگه، کجای کار اشکال داره. مدیتیشن رو امتحان بکنید، نفس عمیق رو امتحان بکنید. از همه مهمتر و تاثیرگذارتر این هستش که با خودتون و خدای خودتون خلوت داشته باشید، دعا کنید، آیه بخونید، از خداوند طلب صبر داشته باشید که با یاد خداوند دلها آروم میگیره. علائم جسمی و روحی خودتون رو بشناسید. مثلا برای مثال، من فردی هستم که در مواقع عصبانیت دستام رو مشت میکنم، به خودم میزنم یا وسیله‌ای رو پرت میکنم. اگه چنین فردی هستین، قبل از اینکه این علائم به سراغتون بیاد، کوچکترین چیزی ازش خدای نکرده دیدید که من دارم عصبانی میشم، اصلا سعی کنید که این حالت به شما غلبه نکنه و شما این حالت رو و هر چیزی که ذهنتون رو به خودش مشغول میکنه روی کاغذ بنویسید و بندازیدش دور. این یکی از کارهای مهار عصبانیت هستش. چیزی که شما رو اذیت میکنه بنویسید، مچلش کنید، بندازید دور. یعنی این کار اصلا، این چیزی که پیش اومده براتون اصلا اهمیت نداره. به جای اینکه داد بزنید، بیاید آروم حرف بزنید. داد و فریاد هیچ مشکلی رو حل نمیکنه. آدم منطقی باشید. وقتی آدم منطقی باشید توی موقعیت‌های مختلف و سخت زندگی، به خودتون میگید من توی این شرایط قرار گرفتم، هیچ کسی نمیتونه این شرایط رو تغییر بده و من باید این شرایط رو بپذیرم. وقتی که آدم منطقی باشید، خیلی راحت‌تر میتونید با مسائل مشکلات در واقع کنار بیاید و میتونید اونها رو حلش کنید. اصلا مهمتر از همه چیز سلامتیتون تو اولویت قرار داره. شما میدونید به ازای هر سری که عصبانی میشید، هرس میخورید، استرسی، حجم شدیدی از استرس ها بهتون وارد میشه، چه بلایی روی اندام های حیاتی بدن و بافت های بدنتون میارید. اینها واقعا عوارض جبران ناپذیری میتونه براتون داشته باشه. ناراحتی قلب، ناراحتی معده، مشکلات اعصاب و روان و خیلی از مشکلاتی از این قبیل که واقعا شما باید بهش عمل بکنید و رعایتش کنید. با وجود تمام توضیحاتی که بهتون دادم، انتظار میره ازتون که با رعایت کردن این موارد شما بتونید صبر و شکیبایی در پیش بگیرید، منطقی باشید در برابر مشکلات. میدونم سخته، خیلی هم سخته، اما شما باید تمرین کنید تا بهش عادت بکنید. ممنون از این که تا اینجای ویدیو، تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که مطالب براتون مفید بوده باشه. از تجربه هاتون در این زمینه تو قسمت کامنت ها برام بنویسید تا دیگران که به این مشکل مواجه هستن بتونن از تجربیات شما استفاده کنن. ممنون از نگاهتون. تا یه ویدیو دیگه، خدا نگهدار.